هر کسی در این مملکت به یک طریقی در سرنوشت و در خوشی این مملکت شریک است. قدرت من فقط ناشی از قدرت شماست و قدرت شما قدرت یک پارچگی ملت ایران است که امروزه در دنیا مورد احترام قرار گرفته است. می جنگیم می میرین ایران رو پس میگیریم، ایران رو از دیو سیاه پس میگیریم. من و تو از ماتم شب میگذریم، از روشنی روز سالهاست بیخبری. سرزمینم پر ز شادی و شور بود، غم و اندوه از بخت مردم دور بود. خنده بر لبها فراموشی نداشت، مسکی گرسنه سر به بالینش نزد. چه کردید و چه آمد بر سر ایرانمان؟ انتظار نور نیست از ذات تاریکتان. تکیه بر باد زدیم بی خبر از طوفان‌ها، خود را به خواب زدیم بی خبر از عصیان‌ها. چند وقت از سرزمینم ملک این دزدان شده، اما انگار قرن‌هاست همه چیز ویران شده. این همه پستی و دزدی و ریا، ننگ و نیرنگ زیر عمامه سیاه. دیو سیاه قصه ها رهبر شد، اون همه لاله سرخ پرپر شد. هر روز نفس ما در گلو تنگ‌تر شد، خنده رفت و روز بعدم بدتر شد. شب دختر منو تو گوهردش شکرایی کرد. من دارم همه پدر مادرم میگم، ببین من دهه 40 جنگیدم، پدرم در اومده چقدر جان دختر منو بزن. امروز رفتم که گوهردش اون طرفو پیدا کنم، پیدا نکردم. از اینجا پشت تلفن شما بهش میگم فردا میام، پس فردا میام تا تو رو پیدا کنم. نه تو زور به بچه میرسه. افسوس که دیروز گذشته امروز، تکرار نگردد آن خطای میهن‌سوز. می جنگیم می میریم، ایران رو پس میگیریم. باید دست در دست یک دیگر نهیم، امید به فرداهای روشن‌تر دهیم. باید یک روح بشیم در یک بدن، چیره گردیم بر تن کابوس و غم. آسان نیست جنگ با ضحاک زمان، درفش کاویانی بر دوش توس. محکم بمان آرش و تخمین و ققنوس، تویی نور در قلب تو ساکت نمان. گر گرفتی پند من با جان و تن، فردای روشن را ببین در هر سخن. یک صدا فریاد کن، می جنگیم میریریم، ایران رو پس میگیریم. جنگیم میریریم، ایران رو باز پس میگیریم. ایران رو باز پس میگیریم. ایران رو باز دیو
پس میگیریم